قرآن میگه والذین آمنو، والذین یه نفر یعنی علی، و هاجروا یعنی علی، و جاهدوا یعنی علی. خدا داره علی رو کل انسان ها میبینه، کل انسان. یه نفر یعنی همه عالم. کیستی ای آن که همه عالم، کیستی؟ گر تو نبودی همه عالم نبود. ابی عبدالله به نظر شما کیه؟ امام حسین کیه؟ امام حسین یک جلوه علی ابن ابی طالب، یک جلوشه. امیرالمؤمنین جلوات بی نهایت داره، علی جلوه تمام صفات کمال و جلال خداست. یه جلوش ابی عبدالله